ما یک مدلی امروز ما بحث بازی سازی رو به قولی به اتمام برسونیم که دیگه از جلسه فردامون دیگه مباحث پیشرفته تر رو در واقع اجرا خواهیم کرد. این پروژه رو هم من سورسش رو میفرستم براتون. یه پروژه آخر هم باز بکنیم دوستان. تصویر رو که مشکل ندارید، تصویر اوکیه؟ خب اینم تست 07/4. ما توی زمان بازی سازیمون یک تایمی رو داریم که مثل الان که با هم دیگه کار کردیم قراره توی یک بازه یا یک به قولی شرایط خاصی تحرکات اتفاق بیفته. یعنی در صورت وقوع یک کاری تحرکی پیش بیاد یا توقفی پیش بیاد. یه چیز این شکلی رو فرضاً داریم، درسته؟ که الان اومدیم با همین روش در واقع کنواس این رو پیاده کردیم. یعنی اومدیم کنواس رو ویدش رو اتومات گذاشتیم و هیتش رو گذاشتیم در واقع مثلا 55%. صدا مشکل داره دوستان برای همه؟ من امروز دیگه ضبطم نکردم که فقط این قطع و وصلی و معضل دار نشه دیگه. ویدئوی حالا ضبط شده شو یک روش دیگه باز اگر لازم بود بهتون میرسونم. در این حال حالا گوش بکنید به مطالب، انشالله ویدئو رو هم داریم. یک راهی بود که ما الان عرض کردم مثلا یک بال اگر توی صفمون داریم میایم با 4 تا دکمه اینا رو بالا پایین میدیم که طبیعتا بر اساس نقطه X, Y, Z این دایره شروع میکنه برامون به حرکت کردن. یعنی در واقع یک بخش ثابتی رو ما داریم که میخوایم این بخش ثابت در یک تایم هایی که ما مشخص میکنیم حرکت بکنه. حالا یه جاهایی ما یک مدل بازیایی رو داریم مثل خیلی از بازی‌ها که یک شیء به صورت دائم در حال حرکت هست. یک بازی هست اگر دیده باشید یه توپ داره، من توی پینت دارم براتون میکشم، یه توپ دارید توی صفحتون این شکلی مثلا و یک نوار نقاله هم این پایین دارید. این نواره رو شما میاید جابجا میکنید، این توپ دائم داره اینجوری دینگ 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 میخوره به این ور اون ور و راه میره. درسته؟ ما اگر بخوایم این بازی رو به این روشی که تا الان کار کردیم پیاده کنیم، یک تایمر باید بذاریم 1 میلی ثانیه و هی این ایکس و ایگرگا رو محاسبه کنیم، آیا درست باشه، آیا غلط باشه، آیا زاویه‌ای که داره میخوره درست باشه، زاویه غلط باشه و الی آخر. کلی دنگ و فنگ داریم برای این محاسباتش. پس توی اپهای بیلدر اومدن یه خصیصه ای رو گذاشتن به نام خصیصه هیدینگ، اینتروال و اسپید. اینها چی هن؟ اسپید که مشخصه سرعت حرکت در زمان به قولی اجرای این در واقع ویدئو. گزینه بعدی که داریم همینجوری که میبینید الان با سرعت به حرکت افتاد، میبینید
گزینه بعدیمون گزینه اینتروال هست، یعنی این تکرار و حرکت ها هر چند ثانیه یک بار، مثل همون تایم کلاکی که داریم الان، مثلا حرکت هر 1 ثانیه یک بار داره حرکت میکنه، میبینید یه حرکت ریزی داره. و یه گزینه هم داریم به نام هیدینگ. هیدینگ چیه؟ زاویه حرکت توپ توی هیدینگ معرفی میشه. یعنی اگر هیدینگ 0 باشه توپمون از چپ به راست میره، اگر 90 باشه توپمون به بالا میره. من یکم این اسپیدش رو بیشتر بکنم، میبینید. و اگر طبیعتاً 180 باشه به چپ میره و اگر 270 باشه به پایین میاد. زوایای بین این هم برامون قابل تنظیمه، یعنی عدد هیدینگ میتونه یه عددی بین 1 تا 360 باشه، یعنی بر اساس اون درجه‌ای که ما تنظیم میکنیم، مثلا بیایم بذاریم 138، بر اساس اون درجه‌ای که ما تنظیم میکنیم این شروع میکنه به حرکت کردن به همون زاویه. اوکی شد تا اینجا؟ پس ما تونستیم یک مدل از بازی رو در نظر بگیریم که بدون این که من ابزار مازادی به برنامه‌ام اضافه بکنم، این شی توی گوشی من شروع کرد به حرکت کردن. یک بار دیگه این رو توضیح میدم خدمتتون. ما گفتیم توی بال برای حرکت دادن یا ما احتیاج به این داریم که یک تایمر توی صفحه قرار بدیم، یا با 3 تا خصیصه اسپید، اینتروال و هیدینگ بیایم تنظیم بکنیم چجوری حرکت بکنه. اسپید شد سرعت حرکت، اینتروال شد بازه زمانی مثل همون تایمر حرکت، و هیدینگ شد زاویه حرکت. تا اینجا اوکی؟ زاویه حرکتمون هم بر اساس طبیعتاً برخلاف عقربه ساعت، جهت حرکت عقربه ساعت درجه‌مون تنظیم میشه. حالا ما میخوایم بیایم همین بازی که اینجا گفتیم، این بازی رو میخوایم شبیه سازی بکنیم. یعنی یک نوار این پایین داشته باشیم، یک ایمیج اسپرایت این پایین داشته باشیم، این طبیعتاً خاصیت درگیبلش فعال باشه. این توپ هم شروع کنه به همین روش توی صفحه جابجا بشه. هر زمان توپه به این بار خورد بره دوباره برگرده بالا، هر زمان هم از اینجاها افتاد پایین بسوزیم. این بازی رو شبیه بازی پینگ پونگ دیگه، خیلی همون دیدیم، حالا یا روی گوشی‌های قدیمی یا روی کامپیوتر و غیره و ذالک. ما برای این کار چی چیزایی نیاز داریم؟ یه ایمیج اسپرایت طبیعتاً توی صفحمون نیاز داریم. این ایمیج اسپرایتمون رو میام قرار میدیم توی صفحه، و یک بال طبیعتاً نیاز داریم همینجوری که اینجا دیده میشه و گذاشتیم، و کنواسمون هم که سر جاش هست و داریم با کنواسمون هم طبیعتاً کار خواهیم کرد. ما کنواسمون رو اسمش رو رینیم میکنیم، اسمش رو میذاریم مثلا زمین. اوکی. بالمون رو اسمش رو میذاریم مثلا همین بال یا توپ، مثلا این هم توپ، این هم اسمشو میذاریم مثلا پدال. برای ایمیج اسپرایتمون میایم یه عکس آپلود میکنیم. من عکسش رو سیو کردم روی سیستمم. اومدم یه شیپ توی فتوشاپ درست کردم، یه شیپ دورگرده، برای پدال همین پایینمون استفاده بشه. این هم یک انگار مربع دورگرده، این پایین صفحمون باشه. فقط یک کمی سایزش رو بیایم بزرگتر بکنیم. اینو مثلا بذاریم 25 پیکسل، ببینیم چقدر گنده میشه. هیچ فرقی نکرد. اینم 50 پیکسل.
25 پیکسل در مثلا 150 پیکسل. یه بال این شکلی ما فعلا یک پدال این شکلی داشته باشیم. این کنواسمون رو هم بذاریم مثلا 75% و همین پایینمون این پداله باشه. این تا اینجا ما قرار شد این پدالمون هر وقت که میگیریمش بتونیم درگش بکنیم به چپ و راست و فقط به چپ و راست بره، یعنی نمیخوایم ایگرگش به بالا و پایین تغییر بکنه، فقط قراره به چپ و راست حرکت بکنه. درسته تا اینجا؟ من حالت قبلی رو اول بذارم براتون ببینید چجوریه، بعد یک گزینش رو حذف میکنیم. ما گفتیم توی خصیصه درگد پدالمون بیایم بذاریم پدالمون حالا هم میتونیم بیایم اینجا X و Y رو تنظیم بکنیم، هم یه گزینه اینجا داره به نام موفتو، میتونیم از این موفتو هم استفاده کنیم، هر دوتاش یکیه، فرقی نمیکنه. بیایم بگیم مثلا این X اینم Y. اگر الان نگاش بکنید اینو ما هر جایی میتونیم ببریم، ما نمیخوایم بالا بیاد. درسته؟ پس میگیم ایگرگت همون ایگرگی که هست باشه، اینجوری، یا فقط ایکست رو تنظیم میکنیم، مثلا پدال دات ایکس مساوی کارنت ایکس. یعنی از این به بعد دیگه فقط ما اینو به چپ و راست میتونیم ببریم، به بالا و پایین دیگه برامون اینو زدم کارنت ایگرگ، این کارنت ایکس، دیگه به بالا و پایین نمیتونم ببرمش، فقط میاد به چپ و به راست. این از این. اوکی تا اینجا؟ چی دیگه توی این صفحه نیاز داریم؟ یک تنظیمی برای این بالمون احتیاج داریم که این توپه بیاد طبیعتاً توی صفحه‌مون حرکت کنه. اول من یه دکمه به نام به عنوان استارت در واقع توی صفحه‌ام بذارم که بازی با این شروع بشه. اینو بذاریم استارت و فول ویدم باشه، مثلا اسمش هم بذاریم فرضاً استارت. خب میایم توی بخش بلاکمون میگیم این دکمه استارتمون هر زمان روش کلیک شد چه کارایی رو باید انجام بده. اول اینکه این توپه رو هر نقطه‌ای که هست، این توپمون رو هر نقطه‌ای که فعلا هست برامون جابجا بکنه به وسط صفحمون. یعنی ایکس این نقطه رو بیاد وسط صفحمون، یعنی منظورم این بخش از صفحه است با توجه به وید این زمینمون دیگه. میایم میگیم این زمینمون که همون کنواس بود دات وید تقسیم بر 2، یعنی میشه دقیقاً وسط زمینمون. اینم تقسیم بر 2. ایگرگش چی؟ فعلا ایگرگش 0 باشه. دیگه چی کار کنیم؟ ما زمانی که برای این بالمون هیدینگ و غیره تعریف میکنیم، اگر یک زمانی خواستیم مثل الان برنامه هم اجرا شد این توپه شروع نکنه به بازی کردن، میتونیم اینیبلش رو فالس کنیم. اگر اینیبلش فالس باشه مثل اینه که کلاک رو اینیبلش رو فالس کردیم. گرفتید؟
پس فرقی با اون نمیکنه. ما پس اینیبلش رو فالس میکنیم تا اول کار بازی شروع نشه همینجور بدون هیچی. هر وقت دکمه استارت خورد اینیبل فالس ترو بشه. پس میگیم این توپمون دات اینیبلت اولین کار برابر بشه با true. بعد چی کار بشه؟ ما این زاویه حرکت رو باید متغیر بذاریم دیگه. یه چیز تصادفی پیش بیاد تا هر بار به یک جهتی شروع بکنه به حرکت کردن. پس میگیم این توپمون دات هیدینگش برابر باشه با یه عدد رندوم به همون بده بین مثلا 255 درجه تا 315 درجه، یعنی زاویه این شکلی تقریبا. یه عدد رندوم این شکلی برامون برای هیدینگ در نظر بگیره. سرعت حرکت توپمون هم مثلا باشه، یعنی اسپیدش باشه مثلا فعلا 5. حالا اگر لازم بود باز کم و زیادش میکنیم. سرعتش هم باشه 5 و اینتروال اون میلی ثانیه‌مون رو هم میذاریم مثلا 10 میلی ثانیه فعلا. حالا ببینیم باز چجوری در میاد. بعد از اون چه کاری میتونیم انجام بدیم؟ بیایم یک تابع و دوستان تعریف بکنیم. این تابع بیاد برامون در واقع محاسبه امتیاز بکنه، چون این با توجه به اینکه توپه ممکنه هر جایی بخوره، ما طبیعتا ممکنه جابجاییامون تفاوت داشته باشه و اینکه بخوایم هر سری یک جا بیایم امتیاز رو بنویسیم خب چندان کار معقولی نیست. یک دونه پروسیجر میذاریم، هر جا که خواستیم صداش کنیم. یه پروسیجر میذاریم، اسمشو میذاریم اسکور مثلا. یک المان ورودی هم، یک آرگومان ورودی هم براش در نظر میگیریم. این آرگومان ورودیمون هر جایی که صداش زدیم متناسب با همون بگیم یک امتیاز مثبت بده یا یک امتیاز منفی بده، یه چیز این شکلی باشه. مثلا یک لیبل هم بیایم این پایین به برنامه‌مون اضافه بکنیم که این امتیاز رو اینجا برامون بنویسه. پس میایم اینجا میگیم لیبل یکمون دات تکست برابر باشه با همین اسکوری که ما اینجا گذاشتیم. و حالا اگر خواستیم به صورت متغیر محاسبه بشه، بذارید به همین روش بزنیم. یه متغیر اول به نام اسکور هم تعریف بکنیم که همین رو طبیعتا کم و زیادش بکنیم. یه متغیر اول من تعریف بکنم، بذارم 0. اینجا هم بگم اول اسکورم برابر بشه با این آرگومان ورودی. حالا توی این بگم مثلا جوین تکست به تب امتیاز شما مثلا مساوی یه چیزی، اینم امتیاز شما 2 اینم متغیر اسکور. پس هر جا که خواستم این تابع رو صدا میکنم تا بتونه امتیازم رو نمایش بده. همون موقعی که من استارت رو میزنم میخوام امتیازی که اینجا برام نوشته امتیازم بشه 0. پس میام همین اول کار میزنم این اسکور فراخونی بشه توی دکمه استارتم و امتیازم هم همین اول بزنه 0. این از این. فعلا پس تا زمانی که من استارت رو بزنم این توپه شروع میکنه این شکلی برای من به حرکت کردن. اینجا هم میشه امتیازمون 0.
دیگه چه کارهایی ما نیاز داریم؟ اینم که طبیعتاً در حال درگ شدن هست. حالا باید تنظیم بکنیم هر زمان توپمون به این بار خورد یا به این میلمون خورد یه اتفاقی بیفته دیگه. بیایم بگیم توپمون خصیصه کولیدد ویت داشت، درسته؟ که میخواستیم بگیم با چی برخورد کرده. طبعا میایم میگیم هر زمان توپمون خصیصه کولیدد ویتش اتفاق افتاد، خود توپه دات هیدینگش رو برابر بکن با عدد 360 مثلا. من یه چیز رو هم قبل از این بهتون توضیح بدم. ما اگر این رو هیدینگ این رو اگر بزنیم مثلا 550 یا 556 که زدم، باز هم کار میکنه ها. 556 عملا یعنی 556 منهای 360 یعنی زاویه 196. گرفتید؟ یعنی میتونیم ضرب در 10 در نظر بگیریم. من اینجا به علاوه 360 که کردم یعنی این جمع بشه، هی با هم دیگه جمع بشن. میزنم 360 به علاوه هیدینگ فعلی همین توپه. اینم توپمون دات هیدینگ. و امتیازم هم طبیعتا میخوام یک دونه بهش اضافه بشه. پس میگم کال اسکور کن این امتیاز دادنم و مقداره باشه 1، یا به جای 1 بزنم اسکور به علاوه 1 دیگه. اسکور هر چیزی شده به علاوه 1 که دقیقا همین امتیاز رو بیاد هر سری جمع بکنه و برام بنویسه. اینم به علاوه اینم اسکور به علاوه 1. این از این. اگر احیانا مثل همین بازی‌های عادی که میخواید توی گوشی‌ها بازی بکنید دوست داشتید صدا همینجا پخش بشه، طبیعتا میتونید دیگه پلی سوند و امثال هم رو هم بهش اضافه بکنید. خیلی چیز دیگه پیچیده‌ای طبیعتا برای این ماجرا نیست. تا اینجا هر بار توپمون بیاد پایین و به این باره بخوره یک دونه به امتیازمون اضافه میشه. دیگه چه چیزی رو ما نیاز داریم؟ زمانی که توپمون میاد میخوره به زمین، به تب باید یعنی از اینجا خارج میشه میاد این پایین. اگر یادتون باشه ما اج ریچت داشتیم دیگه، گفتیم زمانی که توپمون به این پایین خورد اج ریچتمون میشد -3 فکر میکنم. هر زمان -3 شد طبیعتا باید یک اتفاق این وسط بیفته. چی کار باید بشه؟ میایم میگیم این توپمون دات اج ریچت اگر این اج برابر بود با -، حالا یادم هم دقیقا نیست این عددش چند بود، بذارید یه لحظه من دقیقش رو بزنم اشتباه نزنیم. محاسباتمون رو روی اج ریچت بزنیم. لیبل 1مون دات تکست برابر با اج. آواز یه ساعت باید وایسیم تموم شه.
سرعتش بیشتر بشه یک کمی، سرعت رو به جای اسپید 5 بذاریم 50. اینم استارت. تو این بخوره. بذارید ما تست کنیم دیگه. ما فرض میکنیم اجمون -1. بذارید تست بکنیم چون 1 ساعت طول میکشه تا بیاد پایین. میگیم اگر این اجمون، یعنی لبه‌ای که برخورد کرد، برابر بود با -1، اینم -1 و یه الس هم طبعا داخلش نیاز داریم. میگیم اگر برابر با -1 بود، یعنی توپمون خورده این پایینه، پس بنویس توی لیبلمون، بنویس گیم اوور شدی. مثلا اینم تکست و اینم گیم اوور، اینم گیم اوور. و همچنین این توپمون دات اینیبلش رو فالس کن، دیگه توپ حرکت نکنه. یعنی وقتی که توپمون رد شده از این پینگ پونگمون، طبیعتاً دیگه نباید حرکتی داشته باشه، پس اینم فالس بشه، همینجا دیگه بمونه. در غیر این صورت حالا میتونیم، میگم بازم اگر امتیازی خواستید مازاد براش محاسبه بکنید توی الس بذارید، یا اگر صدایی خواستید پخش بشه فرضاً توی الس قرار بدید. اگر نه ما همینجوری هم ایفمون برامون جوابگو هست، با همین هم کار میکنه. یعنی ما زمانی که استارت رو میزنیم، یک بار دیگه ما توضیح میدیم اینو، توپ میاد جابجا میشه، توی در واقع میاد وسط زمینمون قرار میگیره، از طرفی اینیبل این توپمون فعال میشه که بر اساس هیدینگی که ما براش تنظیم کردیم بتونه حرکت بکنه. اینم 0، اینم مثلا 10 و طبیعتا سرعت و اینیبلش رو و زاویه چرخشش رو ما اینجا براش تنظیم میکنیم. تو چه زاویه‌ای شروع به حرکت بکنه، سرعت حرکتش چقدر باشه و تکرار این حرکت طبیعتا چقدر باشه. یه تابع هم اینجا تعریف کردیم که فقط میومد اسکور رو یا امتیاز رو در واقع محاسبه میکرد و توی لیبل برامون نشون میداد. این هم شد از اسکورمون. دیگه چه اسکریپتی داخلش داشتیم؟ زمانی که این پداله رو ما می اومدیم جابجا می کردیم، گفتیم هر زمان جابجا شد فقط توی یک محور کار کنه، یعنی یا فقط به چپ و راست در واقع بده، دیگه نتونیم بالا و پایین بدیم، ایگرگش رو در واقع دستکاری نکنیم. و همچنین هر زمان این توپه به جایی برخورد کرد، بیا زاویه چرخشش رو، اینو میتونید، البته حالا من به علاوه هم گذاشتم، شما منها هم میتونید از 360 بکنید، فرقی نمیکنه، قرینه همون میشه. ما در واقع میخوایم توپه روی حالت قرینه خودش شروع کنه به چرخیدن، حالا چه به علاوه بکنید چه منها، در نهایت این توپه شروع میکنه به چرخیدن تا اینکه توی یک زاویه‌ای، میبینید حالا چرا اون بالا گیر میکنه، ما فکر کنم نقطه رو اشتباه زدیم، -1 رو. نه دیگه من نقطه‌مونم درسته دیگه. حالا ممکن است شبیه ساز بنده هم باشه دیگه، این رو خیلی سخت نگیریدش. در این حال رو کلیت اسکریپت برنامه الان داره تقریبا درست کار میکنه، یعنی با زدن دکمه استارت، من شبیه سازم دوستان قاطی کرده،
اجازه بدید درست بیاد بالا. سوختم. این استارت انقدر سرعتمون زیاده که نمیتونیم ببینیمش دیگه. توپ رو اسپید بذاریم اینتروال 20. میبینید روی ضربه اول درست کار میکنه. حالا اسکریپت با یه مقدار طبیعتاً تغییر پیدا کردن میتونه به راحتی کامل بشه دیگه. حالا ما چیزی رو در واقع اجرا کردیم که ببینید فقط شدنی هست این مدل ساخت بازی. یه مقداری تغییر دادن این اسکریپت میتونه بی دردسر تبدیل بکنه کد رو به یک در واقع بازی کامل. اگر روی بخشی از این به قولی کدا سوالی هست بگید تا من توضیح بیشتر بازم براش بدم. اگر سوالی هست من در خدمتم. من کدش رو اگر نیاز داشتن دوستان مجددا کاملش میکنم. کدش رو توی گروه 100% براتون میفرستم که بدونید کارکردش درست هست. حالا میگم عددا باید محاسباتش دقیق انجام بشه. ما ممکنه یک زاویه محاسبه اینجا رو مثلا از 255 اگر بکنیم 275، نوع پریدن و به قولی چرخش توپمون به تبع فرق میکنه با حالت عادی. یا حتی سرعت حرکت توپمون رو اگر کم و زیاد بکنیم باز هم نوع بازیمون به تبع تفاوت میکنه با این ماجرا. برای همین عرض میکنم حتما این رو کاملش رو براتون ارسال میکنم تا طبیعتاً به قطع بدونید این ماجرا قابل اجرا و بی دردسر هست. اگر احیانا هر بخشی از این کنواس رو هم متوجه نشدید بگید باز من مجددا اون تیکه رو توضیح بدم، چون بازی سازی روی اپ اینونتر چیزای به درد بخوری رو میشه باهاش ساخت. یعنی من حتی با نسخه آفلاین که دارم نسخه بتاش که دارم کار میکنم اینها رو توش دارم. بذارید من الان توی بتا یک پریویو از همین بهتون بدم اگر درست کار بکنه تا متوجه بشید روی کدها دقیقاً این بازی به صورت کامل قابل اجرا هست. حالا یه چند تا دیگه از نمونه بازی ها رو هم براتون همینجا باز میکنم و کداشو در واقع میفرستم توی گروه هم تا اونا رو هم بتونید ببینید و ازش استفاده بکنید. توی بازی ها پنالتی، این پین پوینت، بذارید من یه لایو براتون بگیرم تا دقیقاً یعنی این مدلی که عرض کردم قابل اجرا هست این بازی به صورت کامل. حالا میگم ممکنه من روی محاسبات اعداد دیگه کمی اشتباه محاسبه کرده باشم. GLCFKJ اینو نگاه بکنید. ما اگر شروع رو بزنیم این توپ دقیقاً روی تمام نقاط برامون قابل اجرا هست و به راحتی روی همین حالت هیدینگ برامون کار میکنه. یعنی بی دردسر همون سیستم بازی عادی رو برامون داره. حالا روی کداش اگر من دقیق تر نگاه بکنم شاید ایراداتش دستمون بیاد، ولی خب کلیات همینه. یا فرضاً من یک نمونه دیگه ای رو روزای اول خدمتتون گفتم، مثل بازی 2048 هست. این بازی رو هم شاید خیلی از دوستان روی گوشیاشون دیده باشن و داشته باشن. این بازی هم قابل اجرا با اپ اینونتر هست یا حتی نسخه
اپای بیلدر فرقی نمیکنه، یعنی فقط نوع کد نویسی طبعا مهمترین اولویت هست. اگر درست لودش بکنه که حالا متاسفانه شانس ما اینم سرعت اینترنتمون گویا خیلی تعریفی نیست. بذارید ببینم بازی پنالتی کار میکنه براتون. من 6-7 تا از این کدایی که حالا میگم خودم نوشتم رو براتون میارم، با اونها کار بکنید، بدک نیست. من یه موضوع دیگر رو هم الان یادم اومد این بازی رو دیدم بگم بهتون، بعد بیایم این بازی پنالتی رو هم ببینید. اینو مثلا میتونیم توپ رو شوت کنیم به یک جهت. حالا بسته به شدت پرتابی که شما دارید این توپه میتونه شدید پرتاب شه یا آروم پرتاب شه. همین موضوع رو هم من بهتون بگم توی اپای بیلدر و اپ اینونتر و تمومی. ما توی چه بال، چه ایمیج اسپرایت و چه کنواسمون یک گزینه داریم به نام فلینگ یا پرتاب. این گزینه فلانگ دقیقاً مخصوص همین موضوعی هست که الان ما براتون تست کردیم. چه گزینه هایی داره؟ X و Y، X ول، Y ول، اسپید، هیدینگ. X و Y که میشه همین نقطه فعلیش. خب X و Y ول میشه جایی که موس رو شما ول کردید یعنی تاچ آپ کردید یا در واقع تاچتون رو با انگشتتون از روی گوشه لمسی برداشتید. هیدینگ دقیقاً همین هیدینگی هست که ما اینجا تنظیم میکردیم. برای بال یه هیدینگی تنظیم میکردیم و میگفتیم بر اساس زاویه میاد این شکلی توی صفحه راه میره. ما به هر جهتی هیدینگ این رو تنظیم بکنیم توپمون هم طبیعتاً تو همون جهت شروع میکنه به حرکت کردن دیگه. اینم میشه هیدینگ. و گزینه بعدیمون هم اسپید هست، یعنی شدت پرتابی که من اینجا دارم. این شدت پرتابی که من دارم طبیعتاً توی متغیر یا آرگومان اسپید ذخیره میشه. یعنی ما اگر همین خصایص رو برای این توپ تنظیم بکنیم این برنامه نوشتنش چندان کار سختی نیست. یعنی شاید داخلش رو نگاه بکنید 4 تا خط کد بیشتر کاربردی توش نداشته باشه. در نهایت ما توی فلانگ توپمون فقط اومدیم اسپید رو با همین تنظیم کردیم، هیدینگ رو هم با همین تنظیم کردیم، اینتروالش حالا دستی تنظیم شده. این میشه در واقع تعیین زاویه پرتاب این توپتون. پس فلانگ رو هم مد نظرتون داشته باشید. عملیات پرتاب یا در واقع درگ دراپی که با شدت انجام میشه توی گوشی مربوط میشه به همین در واقع رویداد فلانگ. اگر برای این مطالب هم سوالی هست من در خدمتتون هستم.